الان با چیز کن باکس بزن قشنگ آره یه باکس محله بعدی تقریبا بزرگ خود بشین من تقریبا بزرگ خود کفشم بزرگ خود میزنی بزن روش خوش میاد بزن روش و یه جا شروع میکنیم دوباره همونجا تمام میکنیم و دیگه همونجا زیاد لبون داره شکلی آبه بیده خراب بوده بشکله بودن از سنمات ایراد را بیتی بالمقابله تو بوده چی شاولی هست 43 مثل فامیلش با دو نه یه دونه اونم برام ارسال بکن عزیزم یه چیز بده شوا بده که من چون مبلغ چیز من یه جا بذارم بیاد الان یه سوی روبیکا فرستید مرسی آره مرسی الان من بدم جمع روبیکا فرستادی؟ الان باید زنگ میزنم میرم خودم
خود بگیر جلوتر کجا فرستاد که بره؟ آقا محمدی شماره حسابو نه فرستاده قربون تو چک آره حتی من منتظرم اینو باید انجام بدم که اون عکسش هم تو رو بکنم نیروی ضعیف بگیر کیفی تبریز کار بکن نوازوتر تکسون زخیم هست آیا تکسون زخیمه کیفی نوازوتر کار بکن چسب فرنگی بده داری میزنی بود تو کفش میزنی غالبا بیش بنداز آخر سر بزن سومه ها بزنده الان بهت آمادت بهت شد اینش دارش عوض میکنیم همون رو نصف بکن دیگه به لزومی نداره طلبی هم بهم بده الان بهتون اما قابل نداره نیاز هر پاسا منم اونم میزه 60 بعد پیگی سفیه این بندش اینو باید چی خریدی؟ خیاطی هست
آره متاسف از فروش مکی دور فروش خب نه بینی هر بین ولی چند روز سود چند بار برام هست غالب نمیکنه